سلام، خوش اومدید به یه ویدیو جدید. بچه‌ها اومدیم این دفعه با یه ویدیو دیگه، این دفعه آنباکس. دستمانی بکن پاس کاری بده گلو ول شده ول بده تو رو بیته صبح شب روی موزیک چه اینا منتظر روزی که سه بذاره کنار دیدی بشه الان اینی که بازی باید سینگه. سلام علی، چطوری؟ خوبی؟ سلام بچه‌ها، چطورین؟ خب سلام ابوالفضل. سلام، خوبی؟ چه خبر؟ سلامتی، چی کار میکنی؟ مرسی، ممنون. به قول علی چی؟ اسمش رینگ لایت گربه. رینگ لایت گربه. رینگ لایت گربه. بچه‌ها میریم برای آنباکسینگ رینگ لایت گربه. Yeah boy. خب از کجاش بازش کنم؟ با چاقو بازش کن دیگه. همیشه خوبه ها. میبینیم جاشه شما. No God. چه عالی. بعدش که واسگیری فکر کنم باید جای پشتریت بزنی ها. یا با بزنم جلوم یا پشت سرم، نمیدونم. حالا بذار ترانس با بگیر. حالا واسه کن بچه ها ببینن. بازم نمیشه، خدا بخواد. اوه چیش نکنه سیمش داشتم پاره میکرد. رو چسبش برو دیگه. دارم میرم وا نمیشه. گفت ای باش. بله کنده شد دیگه. اوه چیزی توش هست اسم رینگ لایت گربه ای. چه عالی. پایه هم داره؟ پایه‌ش اینا هم بنداز بیرون. این داخلش خالیه انگار؟ خالیه. اوکی خب بس کنار ببینیم پای چجوریه نورش. رینگ لایت گربه. نه این کوچیکو نیست. کو؟ نمیبینم درست. نه آمو یکم بیاری بعد. حالا بازش کو ببینیم. کجا این رو کنه؟ بازم نمیشه. بچه دکمه لایک رو بزنید، سابسکرایب هم بکنید، زنگوله هم بزنید، کامنت هم ول بدید. ای از این ویدیو خوشتون اومد بگید که اگه از این به بعدم که گرفتیم آنباکسش کنیم. همه جاش چسبه. تو میشه بزنش تو برق ببینیم چی جوری. در نمیاد. در من در نمیاد. بله در یه دیگه. الان دیگه کدن بچه اینا خیلی تو دار میگه صدا هم نمیده خیلی روش. خب من نمیبینم ها درست. الان میبینی؟ بینید یه رسمته. خب جای تو بیام پایین تر.
اوه واو. اینقدر گروهی شو. ای وای چی شد؟ بازم افتاد ریدم. باید سه ثانیه بایستی بچه یزی پایش افتاد زمین. بزن تو برق ببینیم چجوریه. باید درست کنم. چیز توش نیست؟ نه هیچ توش نیست. این از این در پلاستیک فریمه خیلی تو سر پلاستیک پیروزی میزن دورش. خب این از این چیاش. خب درست شد. خب این از این همه چی اوکی. بچه ها من چیاش هیچ کنش کردم. کجا باید نکنه با بزنم توی این تو بزن او من زدیم توی این دکمه. ها روشن شد. بذار روشنش کنم. واو کو ترش کن ببینیم. بهشت نزدیک. اینا Wait a minute. Who are you? عالی شد عالی. خب این از این پایه‌هاشو چجوری باید وصل کنیم؟ چجوری وصلش کنم علی؟ درش خاموش شد. این چه رنگاه؟ نه چی نیست؟ ها نورش کم میشه. واو نوراش هم عوض میشه. بود دیگه چه رنگی ها میشه؟ زرد میشه، زردتر میشه، خاموش میشه. دو رنگ زرد و سفید. ریدم چه رنگ شود نمیشه عوض شد. دیگه بذاریم مثلا ها قشنگ میشه. خیلی قشنگ میشه. خب خوبه که با بره توی نه همین تو علیکی بپیچیمش بینیم درست. ها درست. بیاری پایشه چجوری پر میخوره خدا لعنتش کنه. نمیدونم چی اینه. ایمال چیشه دستش که گوشی بره داخلش ها کجاش میخوره نمیدونم کجاش میخوره. خدا نکنه تو باید خب بچه ما دیگه اینجوری بعدش نمیدونیم. بریم آموزششو ببینیم و بعد دیگه از این به بعد با رینگ لایت گربه‌ای ویدیو میسازیم دیگه. چهرمون درست میشه. خب بچه ها این هم دیگه وصلش کردیم. این شکلی شد. بذارید نشونتون بدم. بچه ها دکمه لایک رو بزنید، سابسکرایب هم بکنید، زنگوله هم بزنید که به ما خیلی انرژی میدید. کامنت هم ول بدید. کامنت هم بذارید کامنت فینگلیش باشه که حسابتون نریزه. گود بای.